سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. خب قبل از اینکه برنامه رو آغاز کنیم خواستم بگم یه لاشخور بلورین دیروز تو تاکسی جا مونده بود، دیر به دست ما رسید و گفتیم حیفه که به کسی ندیمش. دیدیم چه کسی بهتر از جناب پزشکیان که گوی سبقت مالکشی رو بعد از آقای ظریف از تمام جیره‌خواران نظام دزدیده و واقعاً شایسته گرفتن لاشخور بلورین دستمال به دست‌ترین فرد تاریخ جمهوری اسلامیه. و رهبریت انقلاب و ما با رهبریت این رهبر عزیز انقلاب از مقام معظم رهبری گرفته رهبریت داهیانه مقام معظم رهبری. داشتم فکر میکردم پزشکیان هیچ وقت نمیتونه بره پیش فالگیر کف دستشو بخونه ببینه استیضاح میشه یا نه، چون این کف دستش صاف شده. دیگه بگذاریم. آقا دیشب یه ویدیویی در فضای مجازی پخش شد، خدا شاهده. من فقط نیم ساعت داشتم فکر میکردم راجع به این چی بگم. برنامه سازی در مورد جمهوری اسلامی هم خود جز مشاغل سخت محسوب میشه ها. وجداناً من اگه اهل مجارستان بودم سالی تاک میخواستم بسازم اصلا کاری داشت 10 دقیقه کار جمع میشد. یه اتفاقای غریبی میفته توی این مملکت. من نیم ساعت قفل یه خبر بودم. برین خودتون ببینید. این فردی که دارید باشون دست میدید هم اسم شماست. کی هم اسم منه؟ ایشون هم اسم شما علی خامنه‌ای هستن. ایشون آقای بهشتی هستن. ایشون هم مطهری. ایشون هم که آقای روح خمینی بودن که ایشون هم آقای خمینی. این هم آقای بهشتی هستن و یکی هم آقای مطهری. این آقای مطهریه. بله. این بهشتی ها. اینا توی شهر لامو هستم، یه مؤسسه مدرسه دینی دارن. خدا انشالله حفظش کنه. سلامت. آخه وجدانن چی بگم من؟ یارو تو کنیا اسم بچه‌هاشو گذاشته خمینی، خامنه‌ای، بهشتی، مطهری. حالا نمیدونم چرا از مطهری به بعد دستگاه انقلابی سازیش خراب شده، وگرنه قطعاً خلخالی و طالقانی هم در دستور کار اینا بوده. اینا احتمالاً یه رفسنجانی هم داشتن که به پیروی از اتفاقای داخل ایران کله‌شو کردن زیر آب. کاش واقعا اون آقای کمکاری رو بذاره کنار، یه ابراهیم رئیسی تولید کنه، بده به این جمیله جون، بذاره گوشه خونه دلش وا بشه. از اون طرف آقای مجری هم برای پاچه‌خواری از عمود خیمه یه جوری خوشحاله که انگار اون اینا رو زاییده. من هی میگم انقلاب اینا انفجار لامپ بوده، میگید نه بفرما. ترکشاشو تحویل بگیرید. این که تازه کنیاست، ترکشش تا قلب فرانسه هم رفته. من چون در دوره عملیات وعده صادق ایران نبودم، همون دوره‌ای که مجبور بودم ایران نباشم و توی کشور فرانسه بودم و اونجا محل تقاطع حضور خیلی از کشورهای آدمای کشور مسلمان از کشور آفریقایی و غیره هستن. این رو از این بابت میخوام عرض کنم که روزی که عملیات وعده صادق اتفاق افتاد، من فرداش یک رستورانی رفتم، یه در واقع رستوران یه مسلمان مراکشی بود. این یکم باهاش حرف زدم، همیشه هم اینجوری گپی باشون میزنیم و اینا. بعد این پرسید وسط صحبتمون که تو کجایی هستی؟ من گفتم که من ایرانیم. بعد از ظهر فرداش بود، ساعت 5 و 6 عصر. گفتم ایرانیم. این یه دفعه رستوران خلوت بود. مادرش یه دفعه یه خانم اون ته بود گفت مامان بیا. بعد اومد مامانش گفتش که مامان اینا ایرانیان، اون دیشب اینا بودن. بعد خانومه یه دفعه دستشو گذاشت روی سرش گفت شما شرافت مایید، شما شجاعت شما باعث افتخار ماست. خیلی از فرانسوی‌ها، خیلی از آدمای دیگه در جهان که آزاده هستن، ایران رو به واسطه این اتفاقهایی که در سال گذشته رقم خورد و محوریتش همین قصه ما بود، در واقع مقدمش، ایران رو بهش افتخار بود. عمق استراتژیک رو لذت میبرید خدایی، نفوذ فرهنگی رو حال میکنید. اون سر دنیا خانومه دستش گوشه رو سرش گفته شما شرافت مایید، بعد شما توی این مملکت تره بار جمهوری اسلامی نمی کنید. همینقدر غریب نواز و اجنبی پرستید. هی یاد گرفتید فقط بشینید از مشکلات بگید، هی فقط از قیمت دلار بگید. آمریکا عرضه نداره قیمت دلارش رو ثابت نگه داره، فوشش رو به جمهوری اسلامی میدید.
باز الهی شکر یه عالم‌ها و اندیشمندانی مثل این حداد عادل توی این مملکت هستن که راه درست رو واسه مردم ترسیم کنن. واقعا تقاضا داریم از اون آقای کنیایی که یه حداد عادل هم بذاره توی برنامهش و اونو درست بکنه که بذاریم توی موزه انقلاب. الحمدلله حضور بسیار خوبیه و پیامشم برای دشمنان اینه که ما در صحنه هستیم، پشتیبان انقلاب هستیم، پیرو رهبری هستیم و دست دشمن هم خوندیم. میدونیم دلار رو 90 تومن کنه، 80 تومن کنه، 100 تومن کنه، ما میدونیم که کار دست کیه و اینا توطئه است. مردم در این حال که از فشار اقتصادی گله‌مندن اما دوست رو از دشمن تشخیص دادن، نشوناش هم همین حضور امروزشونه در این راه. دلار رو 80 تومن کنه، 90 تومن کنه، 100 تومن کنه، کی کنه؟ تصور ذهنیت اینه که مثلا آمریکا نشسته یه جلسه تشکیل داده گفته از فردا مثلا دلار توی ایران رو بکنید 90 تومن. چیزی راجع به ارزش پول ملی و تورم و قدرت خرید و اقتصاد و این صحبت ها میدونی بزرگوار؟ یعنی علی مطهری اون یارو کنیایی شعور اقتصادیش خیلی بیشتر از شماست. بری با جیره‌خورای حکومت حرف بزنی اونا هم حرفاشون همین شکلی هست. یعنی اصلا همین شکلی به قضایا نگاه میکنن، درکی از این موضوع ندارن که بابا بی‌لیاقتی و بی‌سوادی حکومته که باعث میشه اینجوری پول کشور با خاک یکسان شه. صحبت از جیره‌خورای حکومت شد، این کلیپ مهران رجبی هم ببینید، خالی از لطف نیست، یکم فضا عوض شه. باشید پر پیمون پرشور سپر به سپر، خیلی عالی بود و پیامی داره برای من از اینجا که هستیم چهارراه توحید هستش اینجا تا میدون آزادی رو رفتم، واقعا دلدرد گرفتم به دلیل دو تا هدف داشتم، یکی غرفه‌ها رو ببینم، یکی هم برای شبکه 5 برنامه حضور زنده داشتم. خیلی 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 سخت بود بتونید راه بری، چه برسه بخوای تون بری که اصلا، یعنی شاید مثلا بیش از 10 بار این لاین ها رو عوض کردم، فکر می‌کردم اون ور خلوت‌تره این ور خلوت‌تره. من فقط نفهمیدم این چرا تا میدون آزادی رفت دلدرد گرفت، اصولا باید پادرد میگرفت، عجیبه یکم. بعدم دیگه حرف و سخنی باقی نمیمونه دیگه. وقتی مهران رجبی با این همه اعتبار میگه خیلی شلوغ بوده و جمعیت زیاد بوده، قطعا واقعا حجت تمومه و همه باید باور کنیم که جمعیت میلیونی بوده. چه اصراری دارید هی به طرق مختلف بگید آی شلوغ بوده و جمعیت زیاد بوده و خوب نیست انقدر زور میزنید به خدا. اگر جمعیت زیاد بود که انقدر تلاش نمی‌کردید که بگید جمعیت زیاد بوده. مهران رجبی رو قبول ندارید؟ این شلکس پلش رو که دیگه قبول دارید؟ این هم جمعیت مردم تو راهپیمایی توی هوای برفی، بعد بیا از این کامنت بذار دلار 90,000 تومان. درسته مردم اعتراض دارن ولی مثل شما گشنه نیستن. دیگه گذشت اون زمانی که مردم به خاطر سکه و زر امامشون رو تنها بذارن. عزیزم تو کی دانلود شدی؟ بعد این تفلک فکر کنم خیلی مشکلش حاده. آفتاب رو صورتش بود میگفت هوا برفیه. بعد اون جماعتی که تو داشتی ازش حرف میزدی در بهترین حالت 140-150 نفر بودا. بگذاریم نه بذاری اینم بگم، حیفه. این که میگی ما اماممون رو با سکه و زر نمیفروشیم دمت گرما، ولی یکم داری اشتباه میزنی. زمان امام علی مردم کوفه امامو به سکه و زر فروختن، توجه داری؟ یعنی سکه و زر رو گرفتن و پشت امامشون رو خالی کردن. این که دلار شده 94,000 تومان هیچ مناسبتی با اون موقع نداره. الان کسی به مردم دلار نمیده که در ازاش پشت علی آقا رو خالی کنن. مردم متوجه شدن من چی میگم ولی خیلی بعید بدونم تو فهمیده باشی. برو الان جشن بگی که میدونم خیلی خوشحالی امشب نمیخوابی که نشونت دادم تو برنامه. بدو دیگه وقت خواب، جیش بوس لالا. بابا اصلا ول کنید این حرفا رو. خیلی وقت این قضیه حل شده که جمعیتتون کمه و اندکید. برید از روزتون لذت ببرید، انقدر درگیر نباشید که اون ثابت بکنید که تعدادتون زیاده. الان اینا رو ببینید چقدر خوشحال و خرسندن.
آخه یعنی معلوم از خداش بود که نقش ترامپو بازی کنه، از زیر ماسکش ذوق داشت. حالا این یکی آقا میگم مذاکره کنیم با ترامپ. این ترامپه، ترامپو نباید باش مذاکره کنی، باید ببین اینو قشنگ بکنید تو حلقه. ببین حالا لجتون میگیره و یا فکر میکنید مثلا چقدر احمق یارو، ولی این آینه تمام نمای حکومت مطلوبشونه. یعنی اصلا سر و پای جمهوری اسلامی اندک حامیانش همینان. اصولا عقده‌هاشون رو سر عروسک دشمنشون خالی میکنن. در مقابل دشمن واقعی همونی هستن که دیدید. 1 سال جلو اسرائیل دست از پا نتونستن خطا کنن و اسرائیل هر کاری که دلش خواست کرد، کما اینکه ترامپ تو اون 4 سال هر کاری دلش میخواست کرد و اینا فقط هارت و پورت کردن. همینن. یعنی توقع چیزی بیش از این نباید داشته باشین ازشون. لوده و لومپن و حال به همزن و ضعیف. اینا سرانشون مثل این رحمانی فضلی قبل انقلاب با بنزین تاق نوساتش میزده، بعد انقلاب هم دستور کشتار جوانای مردم میداده. طرفدارانشون هم همینن. معلوم و حالایی هستن که میبینید، مثل همین شلغما، مثل همین که الان میخوایم بریم ببینیم. چرا انقلاب کردین حالا؟ بله؟ چرا انقلاب کردین؟ من اینو اتفاقا با اطمینان آخر سال پاپولیستی با اطمینان میخوام بگم که بسیاری از کسانی که همین الان به نسل 57 اعتراض دارن، اگر خودشون در همون زمان بودن تو انقلاب شرکت میکردن. اصلا اون تصوری که در مورد اون دوران وجود داره تصور غلطیه. زندگی کردم اون موقع، خیلی از ما زندگی کردم، اصلا اون چیز تصویر گل و بلبلی و خیلی هوای تمیز و نمیدونم همه چیز نایس و کول و همه چیز عالی اصلا اینجوری نبوده. این تصوری که اون زمان همه چیز عالی بوده و یه مش ابله اومدن این فضا رو به هم زدن، این غلطه اصلا. ولی اگر میخوایم بر اساس مقایسه الان با اون زمان نسل 57 رو در چاه فاضلاب کنین، این نگاه به نظر من نگاه غلطیه. شلغم که همه رو مثل خودت شلغم تصور میکنی، البته با عرض پوزش از همه شلغما. کسی فکر نمیکنه اون زمان گل و گلبول بود و همه چی خیلی عالی بود، ولی تو همون زمان توی اراذل و همفکرای اراذل تر از خودت میتونستید اعتراض کنید و آشوب کنید و مملکت رو به هم بریزید، کاری که الان فکرش هم نمیتونی بکنی. البته بماند که شرفش رو هم نداری. واسه همین بهتون میگیم نسل مزخرف 57، چون اون موقع فقط هارت و پوت بلد بودید. حالا تمام همتت اینه که بگی فضا ناامید کننده است. خدا رو شکر نسل امروز که اتفاقا تمامی زندگیشون تو جمهوری اسلامی سپری شده و به عبارتی سیاه شده، راه شما توهی مغزای چپ زده متعفن رو دنبال نکردن و نمیکنن. خدا رو شکر که این نسل به لطف رذالت و حماقت شما بیفکرا انقدر آگاه و با بینشه که خیلی خوب بلده درست رو از غلط تشخیص بده. نمونه بارزش همین اتفاقی که چند روز پیش افتاد برای سخنرانی شاهزاده در مونیخ. سخنرانی شاهزاده با دخالت وزارت امور خارجه آلمان قرار بود لغو بشه. انقدر همین نسل که ذره‌ای شبیه شما نیستن قشنگ اتحاد خودشون رو نشون دادن و تجمع کردن و توی فضای مجازی اعتراض کردن تا دعوت از شاهزاده مجددا انجام شد. تازه این عزیزان فقط کسانی هستن که خارج از ایرانن و میتونن آزادانه تجمع کنن و فعالیت سیاسی خودشون رو علنی کنن. سیل عظیم جمعیتی در داخل ایران صدها برابر این جمعیتی که اینجاست که اتفاقا تو 2 چیز مشترکن. یکی این که از نسل شما شلغم ها که هنوز حتی عذرخواهی نکردید از بلایی که سر ایران و ایرانی آوردین متنفرن. 2 این که خیلی خوب فهمیدن کی راست میگه کی نه. صحبت شاهزاده شد. همونطور که میدونین امروز ایشون گفتگوی اختصاصی خواهند داشت در من و توها 2 دقایق دیگر. پس شما این شماره رو لطفاً یادداشت بفرمایید، توی گوشیتون سیو بکنید. هم از طریق واتساپ، هم از طریق تلگرام میتونید به من پیام بدید و این هم آیدی تلگرام برنامه است. شما اگر ویدیویی در فضای مجازی دیدید که به نظرتون جالب بود، میتونید برای من بفرستید. یه استراحت کوتاهی میکنیم، با ادامه من و توها برمیگردیم. شما میدونید من چقدر دوستتون دارم و تا آزادی ایران اینجا همه چی در هم خواهد بود.